سلام دوستان، رکو هستم و با یه برنامه دیگه از باید بدانیم در خدمتتون هستم. در این برنامه از باید بدانیم با مجموعه عکس‌های قدیمی از مجلات در خدمتتون هستیم. لطفاً قبل از هر چیز از این قسمت در زیر همین ویدیو عضو کانال ما شوید و برای اطلاع از آخرین ویدیوهای ما زنگوله رو بزنید. در ابتدا مجموعه ای از مجله اطلاعات هفتگی رو داریم. این مجله در آبان ماه سال 51 با انتشار عکسی از بهروز وثوقی و گوگوش نوشته روز شنبه این هفته گوگوش و بهروز ازدواج کردند. این مجله مربوط به شهریور سال 54 عکسی از افروز، حسین عرفانی و ثریا قاسمی را منتشر کرده. اکی بنایی، خواننده محبوب محلی آن زمانها را می‌بینید در مجله اطلاعات هفتگی جمعه 15 اسفند سال 54. بتی، نلی و منوچهر وثوقی شهریور 54. برادران وفایی یعنی وفا و جمال رو میبینید به همراه عارف و رامش جمعه 10 فروردین 52. نگار و بیک ایمانوردی روی جلد اطلاعات هفتگی 6 مهر 52. تیپ و استایل دختران محصل در دهه 50 به چاپ رسیده در سال 53 رو میبینید. استاد موسیقی و آهنگساز بزرگ انوشیروان روحانی در مجله موزیک ایران خرداد سال 51. بازیگران سریال محبوب مراد برقی در مجله اطلاعات دختران و پسران سال 53. شماره مخصوص نوروز 55 مجله اطلاعات دختران و پسران عکس‌هایی از پرویز صیاد یا همون صمد آقای خودمون رو به همراه مری آپیک و عبدالعلی همایون به چاپ رسونده. پوری بنایی، مجله سپید و سیاه، خرداد سال 51. جان تراولتا روی جلد مجله اطلاعات دختران و پسران مرداد 57 با تیتر جان تراولتا معبود صدها هزار نوجوان دنیا. استاد حسن شمایی‌زاده با تیتر کلاهی که سر شمایی‌زاده گذاشتند در مجله اطلاعات دختران و پسران خرداد سال 55. داستانش رو اگر میدونید کامنت کنید تا بقیه هم مطلع بشن. کی میاد به جنگیم؟ این تیتری است که اطلاعات هفتگی از دلارام، سپیده و مرسده به چاپ رسونده. رامش و ارغوان رو میبینید، مجله سپید و سیاه، چاپ 22 آذر سال 51. و دوباره خانم رامش به همراه مهستی و گیتی به چاپ رسیده در دی ماه سال 51. خانم مرجان رو میبینیم روی جلد اطلاعات هفتگی بهمن 54. نکته جالب این مجله تیتری است که در رابطه با دوقلوهای به هم چسبیده، یعنی همون لاله و لادن زده. سپیده و عشق و ازدواج، اسفند 54. این هم ستار هست که میخواد تو حال خودش باشه و گفته با من کاری نداشته باشید. مجله اطلاعات دختران و پسران فروردین 55. عکسی زیبا از شهرام شپر و نوشافرین در سال 55 مجله اطلاعات دختران و پسران.
پرویز صیاد و شهناز تهرانی که گویا حرفای جالبی در این شماره داشتند. مجله اطلاعات هفتگی چاپ مرداد سال 1350. شورانگیز طباطبایی در آستانه نوروز 1354 و سال خرگوش. عارف و همسرشون ژینوس رو در اطلاعات هفتگی مشاهده می کنید. عکسی زیبا از علی حاتمی و زری خوشکام در بهمن سال 1350 رو می بینید که زنده یاد علی حاتمی گفته که پس از این زری فقط در فیلم های خودم شرکت خواهد کرد. مجله اطلاعات دختران و پسران روی جلد شماره 854 خودش رو اختصاص داده به عکسی از اهدیه در خرداد 54. اطلاعات هفتگی شهریور 53 هم عکسی زیبا از فروزان رو منتشر کرده. مجله سپید و سیاه در اردیبهشت سال 49 عکسی از فریبا خاتمی را به چاپ رسونده. کوروش یغمایی را می‌بینید در مجله اطلاعات دختران و پسران بهمن ماه سال 1353. گوگوش و بهروز وثوقی در حین تمرین برای فیلم ماه عسل در ویلای نوشهر بهروز به چاپ رسیده در مجله اطلاعات هفتگی 11 مهر سال 1354. گوگوش و پسرش کامبیز رو میبینید در مجله اطلاعات دختران و پسران سال 52. اکی بنایی و لیلا فروهر اطلاعات هفتگی بهمن سال 1353. خانم مرجان رو میبینید روی جلد اطلاعات هفتگی 27 تیر ماه سال 54. مهستی و دختر نازشون سحر رو میبینید در مهر ماه سال 53. آقاسی و همسرشون که گویا باردار هم بودن در حال درشک سواری. مجله اطلاعات هفتگی خرداد سال 1350. عکسی زیبا از نوشافرین و لیلا فروهر در آذر ماه سال 54. زنده یادان هایده و مهستی عزیز روی جلد اطلاعات هفتگی بهمن سال 1354. هما روستا رو میبینید روی جلد مجله سپید و سیاه بهمن سال 1350. ویگن دوست داشتنی به همراه دخترانشان آیلین و ژاکلین مجله اطلاعات دختران و پسران دی ماه سال 1353. و در آخر مجله دانشمند رو میبینید در اسفند ماه سال 1354 که عکسی از لامبورگینی رو به چاپ رسونده با تیتر جالب طرحی شبیه اتومبیل های سال 2000. آیا واقعا به این شکل شدن؟ با تشکر از پیج جلد مجلات قدیمی در فیسبوک این مجموعه رو به پایان میبریم. امیدوارم که از این مجموعه لذت برده باشید. لطفاً نظر خودتون رو در مورد این عکس‌ها به صورت کامنت با دیگر همراهان ما به اشتراک بگذارید.